سلام برای بچه یوتیوب. اومدیم با یه گیم پلی فان دیگه از خودم، ولی چون گوشیم ضعیفه از هایلایت خود پابجی استفاده میکنیم، نمیتونیم رکورد. این یه نفر رو زدیم، ناک فینیشش کردیم، خواستیم بدیم زورمون نرسید. یهو دیدیم یارش عربده کشان اومد رفت. گفتم ای کجا میری؟ گفت کارت دارم، میخوام یارمو میگیرم. گفتم یارت مارمزون بوده، غذا داشت میخورده، ما هم زاج زدومش دیگه، همینه که هست. هیچ. اینجا ما یه پسر رو دیدیم، میخواستیم سر به سرش بذاریم، دیدیم زنگ زد پدر مادری. گفتم خیلی بیشوری، زدم تو چشش کور کرد. گفتم محمد قلی رفیقم. گفتم محمد قلی حواست باشه، این یاراش اومدن، رفیقاش اومدن الان که بدنمون. محمد قلی گفت خیالت راحت. ناک شد. منم ناک فینیش کردم یارو رو. گفتم مگه محمد قلی تنهاست؟ ما اینجا هیچی. ماشینشون رو برداشتیم، داشتیم دور میکردیم، یه سرمون یه تو شما یارا ما رو زدید. گفتم ما خودتونم میزنیم، برا چه فکر؟ ما کم کسی نیست. ای بابا، باز محمد قلی ناک. هیچ. اینجا ما اومدیم به قدر پاسداری نمیدونم از زحمات ما با محمد قلی یه ذره توله کنیم. یا آدم اونجا دارن طلقه بازی میکنن. چطوره؟ چرا سر صدا میکنی؟ بذار در آرامش توله کنین. گفت چهارشنبه. گفتم دروغ میگی، به خاطر دروغتون سه تاشونو کشتم. کیف کرد. هیچی. محمد قلی اینجا با دوست دخترش داشت دور بازی میکرد. ببین چجوری دریفت میزنه. خدا آدم حول چول بدبخت. هیچ. بعدش گفت من فری. گفتم جان فری. گفت آدم داخلی. گفتم داره چیکار میکنه؟ داره غذا میخوره. گفتم چی داره غذا میخوره؟ مگه ما رمضانی؟ بیا اینو بخوره. هیچی. نگفینیشش کردم. یارو گفت مردم گشنم بود. گفتم به چپش که توش بود. یا تعذیرات نمیدونم از کجا بود، اداره محیط زیست نمیدونم اومد رسید گفت دستا بالا. گفتم دستا بالا، شورتا پایین، هر چی داری بریز پایین. یارو تو ماشین نشسته بود، رئیسشون رو زدم. اینجا محمد قلی دوباره ناگ میشه. ای محمد قلی بیچاره فقیر، همه زورشون به تون بدبخت میرسه. اینجا صدا پا شنیدیم ما. گفتم یا خدا این چیه؟ چرا هیچ کس نیست؟ گفتم تر داشت تیر میزد. گفت ای خود دلسر نه یارش مثل از یوت میکشان پات کاره. حالا ما نمیدونم این با چشاش چی کار کرده بود، یک جوری شد ما جلوش بودم، منو ندید. اینجا داشتیم در مورد رل سابقمون صحبت میکردیم که ها عجب کیسی بود، عجب فلان بهمانی بود. دیدم یا ابوالفضل مار اونجا. گفتم بچه‌ها پیاده نشید، نیشتون میزنه. با ماشین از روش رد شدم، بایده بزدم تو کلش. ببخشید به خاطر صداهای نابجا. اینجا دیدم دارن لاشخوری بازی در میان. گفتم لاشخوری؟ بگه تو هم مثل این فوته به سرای مایی دیگه. گفت آره برار ما من بزمونه. هیچی. ما چون فهمیدیم از تهران تا قم تلپورت کردیم. رفتیم مناظرشون، دیدیم هیچ آخونده داره یارش انگول میگه. گفت خجالت بکش زشت مرده. گفت خوگو نخور. گفتم خدا برکت برسون. 4 تا بات ریخت جلو. گفتم خدایا ما میدونستم تو غمونو دوست داری. هیچ. 4 تا بات دادم. 4 کیلو رایگان. از اون جایی که ملور می باشم دست به سنگمونم خوبه دیگه. بعد انداختم تو خونه. یا ابوالفضل 2 نفر ناک شد. گفتم محمد قلی در کفشاتو در بیار، بود بریم سمت این خونه، بس 4 تا کیل بگیریم. هیچی. رفتم گفتم یالا کیه؟ دیدم بلاله بشه داره غذا میخوره. گفتم شرمنده برار ما باید تو رو بگوینم. گفت انا تعلم انا مظلوم حسین. گفت دلم براش سوخت. هیچ. رفیقای انا بلال حبشی اومدن ما رو بزنن، ما اینجا مختار ثقفی شدم. گفتم برار ما کم کسی نیستم. فیلم مختار زیاد دیدم. هیچ. یارش یهو دیدم یه نفری که لباسش سفید انگاری مرده بود، مومیایی پوشیده بود، اینجوری با چرخیاتی اومد ما رو بزنه. گفتم برار چته؟ گفت یارم رو میخوام بدوزمت. گفتم خفه شو من گنت میکنم. امیدوارم خوشتون اومده باشه. ای